بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که چه قسم از یوزر یک دیتا را بگیریم و در فایل خود استور کنیم. پس ما میایم همین کد را کپی میکنم در یک دیگه فایل که اسمش را مثلا میمانم یوزر دیتا تو فایل .c. خب دیگه را بند میکنم و اینجا کد خود را کپی میکنیم. اینجا باز هم ما یک هدر فایل داریم و از مین شروع میکنیم توسط یک پوینتر فایل خود را اسم فایل همان را معرفی کردیم و یک دیگه به طور استرینگ یک وریبل گرفتیم تا استور کند استرینگ ما را و یا هم هر یک کاراکتر که ما اینجا مقدارش را 100 نوشته کردیم در کاراکتر و همچنان همان در فایلی که ما میخواهیم اینجا ازش کار بگیریم همان را اینجا چی کردیم اوپن کردیم که فقط های ام فیصل how are you نوشته می باشد در آن و بعد از این که چک کردیم آن نل نمی باشد و فایل خود را اکسس می کنیم و برای ما میگوید که فایل ما لود شد و همچنان اینقدر کد را برای فعلا ما پاک می کنم. پس ما نوشته می کنیم بجای همان قدر کدی که ما پاک کردیم در اینجا چی میکنیم؟ اول یک پرینت میکنیم و میگیم که به یوزر میگیم یک چیز انتر کن و یا هم یک اطلاعیه میدیم که باید چی نوشته کنه. نوشته میکنیم enter data to write to the file. دیتا را انتر کو و یا هم نوشته کو که در چی نوشته شود، در فایل نوشته شود و یا هم اونجا ذخیره شود و برایش یک اطلاعیه باز هم میدیم. در اینجا در قوس میگیم که مکسیمم چقدر کاراکتر باشد، 100 کاراکتر باشد، 100 کاراکتر. خب و به جای نقطه باید ما از چی استفاده کنیم؟ از کالن استفاده کنیم تا در خط جدید همه آن چیزی که نوشته کرده بود اونجا توسط همان کمان باید سیو شود. در اینجا ما نوشته میکنیم باز هم از اف گتس ما میگیریم کمک میگیریم و این فانکشن را استفاده میکنیم و میگیم که همه دیتا را همین دیتا که اینجا نوشته کردیم ما 100 دیتا را بگیرد که چی می باشد؟ سایز آف دیتا که هر قدر بود آن را در این استور کند و بعداً چی کند؟ آن را بگیرد و در اینجا ما یک استاندارد اینپوت استفاده می کنیم که عبارت از stdin می باشد. در عموم چی کار می کند این؟ در عموم این چی می کند که این استاندارد اینپوت را به خاطر استفاده کنیم که تا یک اینپوتی که از طرف کیبورد داده شود آن را رید کند، بخواند و بعداً ما چی می کنیم؟ همان هرچی که داده شده بود آن را ما میگیریم و پاس میکنیم به فایل خود. ولی قبل از پاس کردن ما میایم یک بار آن را پرینت میکنم تا همچنان دیده بتانیم در کجا؟ در پایین در کنسول خود ما دیده بتانیم و بعداً میریم در فایل خود همچنان آن را میبینیم. فعلا میبینیم که فقط های ام فیصل how are you ولی ما میتونم این را مکمل پاک کنم و در آینده ما میبینیم که در آن چی دیتا می باشد. پس نوشته میکنم
you entered. خب در اینجا خود که هر چی بود توسط std آن دیتا را گرفت و در این استور کرد در دیتا. حالا ما چی میکنیم؟ همان را میخواهیم که پرینت کنیم. پس نوشته میکنیم you entered هرچی که دیتا باشد باید ما در اینجا بگیریم. مثلا ما در چی استور کردیم؟ در کاراکتر و استرینگ. پس همان استرینگ را ما میخواهیم اکسس کنیم. پس اینجا از \n استفاده میکنیم تا بادی کد ما در خط جدید باشه و دیتا چی را ما میگرفتیم؟ وریبل دیتا را. حالا میاییم همان هرچی که ما نوشته کردیم آن را میگیریم و پاس میکنیم به فایل خود. پس این کار را چه قسم انجام میدیم؟ نوشته میکنیم f printf و این یک فانکشن میباشد به خاطر فایل. در فایل البته ما چی پرینت میکنیم؟ آن یک چیز میباشه که از یوزر اول ما گرفتیم و در دیتا سیو کردیم. از دیتا حالی میگیریم میاریم در فایل. اسم فایل چی میباشد؟ فایل پوینتر و بعد از کامه که فایل پوینتر هر چی بود، مثلا در فایل پوینتر چی باید باشد؟ چی می باشد این؟ خب ما %s می باشد، البته string می باشد و کدام دیتا از کجا باید بگیریم؟ از وریبل دیتا که در اینجا همه هر چی استور شده بود به طور string آن را بگیریم. ما در چی استور کنیم؟ در فانکشن در فایل پوینتر. بعد از آن ما نوشته می کنیم که فایل ما اپدیت شد و یا هم نوشته می کنیم printf data written to the file successfully. خب البته دو اسم باشد و همچنان written ما آر را فراموش کردیم و نقطه در اخیر هم اختتامیه. خب این یک فرمت بگیریم. خب فرمت شد و بعد از کنترل S ما قبلا باید ببینیم که در اینجا هیچ چیز نمی باشد در فایل ما، ولی بعد از رن کردن کد ما می بینیم که آیا استور می شود و یا نه. خب منتظر ما می باشد تا ما یک چیز نوشته کنیم. نوشته می کنم this is x9 code tick و یک چیزی که درست می باشد. خب دیدیم که ما وقتی را نوشته کردیم در اینجا در دیتا سیو شد. وقتی که ما آن را پرینت کردیم پس دیتا در آن موجود بود و برای ما آن را پرینت کرد و بعد از آن ما چی کردیم؟ آن را توسط فانکشن fprintf از همان وریبل دیتا گرفتیم توسط string، البته با فرمت string پاس کردیم در کجا؟ در فایل و در آخر هم برای ما چی گفت؟ data written to the file successfully. خب در فایل دیتا شما نوشته شد successfully، موفقانه. پس میریم به فایل خود میبینیم که آیا اونجا می باشد یا نه چیزی ما که اینجا نوشته کردیم. میبینیم که دیتای ما سیو نشده، ولی میاییم که ما چی غلطی کردیم. دیتا اینجا درست می باشد، اینم که دیتا را گروپ سیو کرد. ما فقط رید کردیم، ما رایت نکردیم. بعد از کنترل S ما باز هم پروگرام خود را رن میکنم و میبینیم که منتظر ما بمانه. خود باز هم نوشته میکنیم this is
this is x9 code take. خب بعد از انتر میبینیم که همه چیز درست می باشد و آمدیم میبینیم که برای ما در آن سیو کرد. ولی اگر ما باز هم بخواهم و دوباره این را رن کنم، باز هم برای ما پرینت کرده می رود. و در این ویدیو ما خواهیم که چه قسم یک دیتا را از یوزر بگیریم و آن را به فایل خود پیست کنیم. به این طریقه ما می توانیم این کار را انجام بدیم. پس تا بعد، خدا نگهدار.